زمان جنگ بود، آمدیم مهاجر شدیم، مهاجر داخلی بگوییم کابل. اینجا در قسمت خوجرواش میگن نزدیک به میدان هوایی کابل. اینجا ما چوب جمع میکردیم. امروز دیگه طفلا بودم که حادثه برام رخ داد که ما پای خدا سر ماین ماندم، ماین انفجار کرد، هر دو پای خدا دست دادم. بعد از اون مؤسسه ارتوپدی کابل مرا خواستند دفترشان، من رئیس مریضشان، برای ما پای مصنوعی ساختن، به صفت کارمندشان مرا قبول کردن. باز من درس مکتبم با حمایت از ایمیا خواندم. بعدم برگشتم پس به دفتر اینجا آمدم، من رئیس سوپروایزر بودم. بعد از اون باز من رئیس دیپیوتی دایرکتور یا معاون دفتر شدم. این مؤسسه بخش‌های مختلف داره، بخش ارزی خدمات فیزیوتراپی و همچنان بخش ساخت اعضای مصنوعی که ما پروستز میگیم، و بخش ارتوز یا بخش قالب‌های مایعی به اشخاص دارای معلولیت و همچنان ارزی وسایل کمکی مانند وسایل کمکی رفتار مثل عصا، اینا بخش ویلچر است که یا به بسکلت به معلولین هستند. و همچنان ما در بخش کپاسیتی بیلدینگ یا ارتقای ظرفیت اشخاص دارای معلولیت کار میکنیم. شما عملا دیدین که خانم‌ها و آقایان دارای معلولیت است که ما کار میکنن. تقریبا 30% از پرسنل ما اشخاص دارای معلولیت هستند. تعداد زیادی از مستفیدین ما که هستند خانم‌های دارای معلولیت و اطفال دارای معلولیت میباشد. تا 2022 ما تقریبا 97815 مریض ما خدمات عرضه کردیم. فعلا ماهانه در حدود 200 تا 200 مستفیدین می داشته باشیم که از خدمات ما مستفید میشن. هیچ چیزی نمیتونه مانع آدم شود، نه معلولیت و نه جنسیتش که بوین زن است یا مرد است. فقط اراده داشته باشن و انگیزه که دارن مطابق از اون پیش برن. هیچ چیزی مانع انگیزشان نشود. بخصوص خانم‌ها هیچ وقت از چالشایی که روبرو میشن به چالش‌ها تن نتن، کوشا باشن و مقابله کنن و به اشخاص دارای معلولیت هم چیز معلولیت ناتوانایی نیست. معلولیت بر صورتی که ناتوانایی نیست، یک انگیزه است که به انسان انگیزه میده که چقدر توانمند باشی.